سلام من پرپل موهیم. به کانال من خوش اومدین. بیاین امروز با هم بریم کارناوال. کارناوال ویارجو یکی از معروفترین و قدیمی‌ترین کارناوال‌های کشور ایتالیا است که به عروسک‌ها و سازهای خیلی بزرگش معروفه. اصولاً این کارناوال از اوایل ماه فوریه تا اوایل ماه مارس برگزار میشه که ما امروز با هم دیگه میریم اختتامیه این جشن رو ببینیم. توی مسیر از ایستگاه قطار تا محل برگزاری کارناوال که خیابون یا بولوار اصلی این شهره، بیشتر مغازه‌ها و خونه‌ها یه المانی یا یه نشونه‌ای از این کارناوال به نمایش گذاشته بودن که خیلی به نظرم بامزه بود. اولین باری بود که من به دیدن یک کارناوال توی ایتالیا می اومدم و خیلی برام جالب و عجیب بود که همه مردم در هر سنی کاستوم و لباسهای شخصیت‌های مختلف رو پوشیده بودن و گریم کرده بودن، با اینکه بیشترشون فقط تماشاگر بودن و جزء عوامل کارناوال نبودن. برای کارناوال کل مغازه‌ها و خیابون‌های منتهی به بولوار اصلی شهر که کنار دریا بود و بسته بودن و داخل بولوار هم پر بود از غرفه‌های غذا فروشی، نوشیدنی، وسایل گریم و ماسک و کلاگیس و کلاً هر چیزی که برای کارناوال نیازه رو می‌فروختن و البته سوغاتی. خیلی پر انرژی و پر سر و صدا بود و همه سازها و گروه‌های نمایشی به صف وایساده بودن و به ترتیب جلو می‌رفتن. تو این کارناوال هر سازه و گروهی یه پیامی رو می‌خواستن برسونن. مثلا همین گروه اول میخواست این پیام برسونه که آدمای نسل قدیم هم میتونن آپدیت باشن، میتونن چیزای جدید یاد بگیرن، یا به قول خودمون هر موقع ماهی رو از آب بگیری تازه است. پس حتی آدمای میان سال و پیر هم میتونن چیزای جدید یاد بگیرن و مخصوصا در هنر موسیقی جایگاه خودشون رو داشته باشن. موضوع گروه بعدی که با لباسهای خاص و رقص هماهنگ وارد شدن برعکس سازه قبلی راجع به نسل جوان‌تر بود. این عروسک بزرگ یه نقد داره به تغییر چهره و زندگی آدم‌ها در سوشال میدیا و کلاً جامعه امروزی که آدم‌ها رو به یه پروداکت تغییر داده که فقط کل زمان زندگیشون رو دارن به دنبال کردن برندها و ترندها هدر میدن. پشت بیشتر این سازه ها هم اطلاعاتی مثل اسم و عکس سازنده ها و طراحای این عروسک‌های قولاسا رو گذاشته بودن. عروسک قولاسای بعدی تم سیاسی داشت. ماسک اصلی این سازه خانم ماریا د فیلیپی، مجری و پرودیوسر تلویزیون در استان لومباردی، همون استانی که شهر میلان هست بود. سازنده این اثر از ایشون به عنوان یک لیدر بزرگ و یک کاراکتر گروتسک در ناحیه بیسکون یاد کرده. حتی رقصنده های این گروه هم لباسای جنگی پوشیده بودن و سمبل اصلی این استان رو به دست گرفته بودن.
تلنگری به کلیساهای کاتولیک داشت. این عروسک غولاسا یک زن رو به عنوان پاپ کاتولیک نشون داده و میخواد پیام برابری زن و مرد در مذهب رو نشون بده. راستی همه این سازه های بزرگ رو با روزنامه و تکنیک پاپیه ماشه ساخته بودن. گروه بعدی که از عنوانشون هم پیداست، حتی رقصشون هم ترسناک. این سازه غولاسا شخصیت اصلی رمان فرانکشتاین اثر ماری شلی رو نشون داده بود و پیام اصلی این پرفورمنس شکستن دیوار بین ما و دنیای ناشناخته ذهنمون بود و میخواست بگه که چیزی که این دنیا رو زیبا میکنه این فکت هست که ما همه متفاوت هستیم و این تفاوت در عین ترسناکی زیباست. گروه ششم نقدی به سیاست‌های قانونگذاری داشتن و با عروسک بزرگ جورجیا ملونی، رئیس جمهور فعلی ایتالیا که به صورت طنزگونه موسولینی رو یادآوری می‌کرد، رژه رفتن. عنوان سازه بعدی که به نظرم از همه توهمی‌تر و خیال‌انگیزتر بود، The Storm یا طوفان بود. نظر طراح این اثر این بود که به یه طوفان نیازه که تمام جنگ‌ها، فقر و بدبختی‌های جهان رو با خودش ببره تا بهار دوباره بیاد و جهان یک نیروی تازه به خودش بگیره. سازه بعدی درباره انتقام طبیعت از ما بود. سازنده اثر معتقده که یه روزی میرسه که زمین از ما انتقام میگیره و ما مجبوریم به سمت ناشناخته ها فرار کنیم. موضوع عروسک غولاسا و گروه دنسر بعدی به اندازه اسمش خوشگل و ناز بود. Happiness is like a butterfly. طراح این اثر دربارش گفته که در زندگی مدرن و تکنولوژی‌های بروز ما یادمون رفته که خوشحالی وسایل یا آبجکت‌ها نیستن، بلکه احساسات ما هستن. و به قول ناتانائیل هافسترن، خوشحالی مثل یک پروانه میمونه. اگه به دنبالش بری هیچ وقت نمیتونی بگیریش، ولی اگه آروم بایستی ممکنه اون روی دستتو بشینه. عروسک غولاسا بعدی عنوانش سوشال بود و مستقیما به زندگی ایزوله شده در سوشال مدیا اشاره داشت.
پروانه‌های سفید هم نشان از امید بودن که شاید روزی دوباره بتونیم از ربات بودن در بیایم و به دنبال رویاهامون بریم. دیره توی این زندگی مدرن زمان حرف اول رو میزنه که ما هیچ وقت نداریمش. ساز غولاسه بعدی خرگوشای استرسی بودن که هیچ وقت به اهدافشون نمیرسیدن و بدون رضایت به دنبال خوشبختی میدویدن. اثر بعدی که یه سازه سینمایی از فرانچسکو نوتی، بازیگر معروف ایتالیایی هست، گیو می کیس بود. این بازیگر و کمدین اهل توسکانی سال پیش در 68 سالگی فوت شده. Anche tu mi fai morire, sei una strega che mi strappa il cuore in mano, senza di te. Non stringi le talente, e tu mai su di me. Io non resisto più, una strega che mi strappa il cuore in mano, senza di te, senza di te, senza di te. آخرین امید برای برقراری صلح و آرامش بچه‌ها هستند. این پیام عروسک غولاسای بعدی بود که جنگ رو به صورت یک شیطان سیاه و امید رو به صورت یک پرنده در حال پرواز نشون داده بود. اینجا یه غرفه کیندر دیدم، با خوشحالی رفتم سمتش، ولی خب فقط برای بازی بچه‌ها بود. گروه‌های بعدی عروسک‌های سایز کوچیک‌تر بودن با موضوعات آشناتر. مثلا این گروه سیاره‌های شازده کوچولو بودن که برای 80مین سالگرد فوت نویسنده این رمان یعنی آنتوان سنت اگزوپری ساخته شده بود. یا مثلا این گروه که نسل جوان رو در حال دستشویی کردن روی قدرتمندترین سیاستمداران جهان نشون میده. بقیه گروه‌های ماسک‌ها و عروسک‌ها هم موضوعات دیگه سیاسی و هنری رو نشون میدادن.
دیدن همه گروه ها یه دستبند مخصوص خروج از محوطه گرفتم و رفتم به سمت دریا. بعد از اینکه برگشتم تقریبا شب شده بود. گروه ها از حرکت ایستاده بودن و مردم در حال غذا خوردن و نوشیدن بودن. اینجا هم جشن اختتامیه بود که خیلی شلوغ بود. برنده های هر گروه رو اعلام کردن و آهنگ مست کارناوال رو هم همخوانی کردن. ممنون که تا آخر این ویدیو رو تماشا کردین. اگه خوشتون اومد لایک و سابسکرایب کنین و این ولاگ رو برای دوستانتونم بفرستین. خدافظ.